حسین بخش سفری، نامی که این روزها بر سر زبان هر جوان و نوجوان افغانستانی است. همه از شب نبرد و شاهکار حسین در مقابل حریف ایرانی سخن میگوید. او اولین بار نامش را در ترکمنستان با قهرمانی در مسابقات داخل سالن آسیا آوازه کرد. حسین این روزها قهرمان جوان و نوجوانی است که در دل کوچه های گلین و خاکی و روی خاک های سرخ و تپه های خاکی آرزوی قهرمان شدن دارند و رویای تبدیل شدن به حسین قهرمان را به سر می پرورانند. قهرمان ما در مسابقات شب نبرد حریف مغرور ایرانیش را چنان به تنگنا قرار داد که در کمتر از یک راوند تسلیم این قهرمان بزرگ شود و به شکست و ناتوانایی در مقابلش اعتراف نماید. برای بحث بیشتر حسین بخش سفری را در استدیوی هزار وولد با خود دارد. حسین خوش آمدی. بنان اولین سوال، حس پیروزی برای یک جوان هزاره چه حسی است؟ تشکر. ما هم بنامی خود سلام احترام عرض آدم خدمت شما و خدمت تمام بیننده تقدیم میکنم. امید که همیشه جور و خوشحال و سر حال باشین. دقیقا خب احساس خوشی وقتی زمانی که آدم مسابقه را میبره احساس واقعا بسیار خوشی داره، اما ما یک جوان دقیقا واقعا احساس خوشی میکنه که تمام امو زحمات امو عرق ریزی امو فقر را که گذاشتونده یعنی نتیجه داد. این واقعا قابل اهمیت است برای خودم و ما هم احساس بسیار خوشحالی داشتم. چه انگیزه تو رو وادار میکنه که همیشه در مقابل حریفای فقط به پیروزی فکر بکنی؟ خب من همیشه به این عنوان فکر می‌کنم یا به این طرز دیدگاه هستم که چرا ما وقتی خلق شدیم بیهوده باید نباید خلق شدیم. ما حتما یک مسئولیت را در قبال می داشته باشیم، یا در قبال خود یا در قبال فامیل، و اگر واسه فکر کنیم در قبال هموطن خود یا در قبال وطن خود ما یک مسئولیت داریم دیگه. این انگیزه مرا همیشه وادار میکنه که تو بیهوده نباید خلق شده باشی، تو باید حتما تا ما حد توان خودت تو باید کوشش بکنی، زحمت بکشی و برای مردم خود افتخار کسب بکنی. و بخصوص شما حالی میبینی شاهد امروزی این تعصب قومگرایی سمتی و نژادی و امثال گپار اگر بگویم، مثلا همیشه سر و صدا و تو واضح بگویم که امنی اتحاری ها اینا واقعا مرا بسیار درد میتن که چرا مردم ما همیشه به خون و وحشت و دهشت میفتن، چرا بر اینا بر لبهای اینا خنده نباشن. و ایسا مرا واقعا زیاد درد میده که تو باید زحمت بکشی و عرق بریزنی و برای مردم خود لبخند ایجاد بکنی. این انگیزه واقعا مرا وادار به این میسازه که تو باید زیادتر زحمت. حسین، حریف ایرانی در شب نبرد به پیروزش باور داشت، وقتی شکستش دادی او را چگونه یافتی؟ خب ما قبل از مسابقه ما به باورمند بودم و با توانه خود به تمریناتی که ما کشیده بودم تحت نظر ماستر واحد الله شفیق، استاد امان الله نورستانی، استاد رحیم دل، هوشنگ سبا صاحب، دکتر صاحب خالص ابوی، ما تمرینات واقعا بسیار عالی را سپری کرده بودم و از مشوره های نیک اینا استفاده کرده بودم و ما امیدوار به این بودم، به توانه خود ما باورمند بودم که ما برنده مسابقه میشیم و عارف خودم ما اما نقطه ضعفش پیدا کرده بودم. و وقتی که دیدم باورمند راستش هم نبودن اصلا، او به اطمینان کامل آمده بود که من برنده مسابقه میشم، اما حسین بخش نشناختن که واقعا یکی از دردیده های این مرزو بوم است دیگه. من برشان نشان دادم که واقعا افغان بودن چی یعنی و استعداد یعنی چی دیگه. شکر الحمدلله ما ایره همه مدیون ملت عزیز خود میتونم که واقعا مردا کردن، تشویق کردن از صفحات مجازی و زنگ های مکرر که اومدن. ما اظهار سپاس و قدردانی از هموطنان عزیز خود میکنم. تجربه قهرمانی را در مسابقات داخل سالن آسیا هم داشتی. مسابقه شب نبرد سخت بود یا داخل سالن آسیا؟ خب سخت برای من واسه بگم هیچ کدامش نبود، یعنی سخت منظورم از کدام، ما او سختی که داخل مسابقه میبینم او رو ما وقت به تمرین کشیدیم، یعنی همو منظورم امو درد یا امو کم اقتصادی یا امو کمبود وسایل یا امو کمبود تکنیک ما قبلا کشیده بودم دیگه. وقتی داخل مبارزه میشه ما همواره به این فکر میکنم که تو به نمایندگی از یک ملت داخل توشک میدرای، تو به نمایندگی از افغانستان میدرای و ای که تو چه هنر از خود نشان میدی و چه شهکاری از خود نشان، این تعلق با تو داره. و همواره ما ایره فکر میکنیم که حسین برشان تو وقتی داخل توشک شد اگر یک مسابقه رو ببره گویا که تمام ملت افغانستان خنده بر لبارشان ایجاد کردی. ایره ما برای خود فکر میکنم و
سخت بریم نبود و سخته ای بریم بود که ما بودا شکست بخورم و مردم و هموطنان کم داغ دیده است، کم درد دیده استن حمله های انتحاری و همسال گپا و یک درد دیگه ای که تو بو بازی برای ناجات بگنی. نخیر، تو باید عالی بدرخشی و با فکر کار بکنی و بتونی لبخند برای ناجات بگنی. ای بریم. خیلی خوب حسین، میخوایم سوالم را این رقم پرسان بکنم که مکان تمرینت در کجاست، با چه امکانات تمرین میکنی؟ در کنار این سوال، همیشه ما وقتی شما را دیدم لبخند به لبتان بوده و دلیل این لبخند چیست؟ سلامت باشین. من قبل از مسابقات 2017 ترکمنستان، من خودم در تپه وزیراکبر خان سرک 40 متر و در خانه ما تمرین میکردم و بعد از مسابقه 2017 ترکمنستان که من 10000 دلار از جناب اشرف غنی گرفته بودم، من دیدم دیگه سیاسون و دیگه هم مقامات کمک نکردن. همین پول گرفتم، گفتم بیا حداقل از همین سرک یا تپه خود یک مکان تمرین برای خود جور بکنم. حداقل یک جایی را گرفتم جور کردم که هم به حساب هم واضح باید بکنم که پول از مردم قرض و قول کردیم که من مکان رو جور کردم. حال شکر الحمدلله هم در خوانده تمرین میکنم و هم در تپه میرم که یاد گذشته نباید فراموشه و حال در کلاب هم هستم که من تمرین میکنم. دیگه تمرینات من انجیران داره و باعث لبخند ایره من خودم هم دقیق نمیفهم، اما میبینم و اید اصلا خودم گفتن نمیتنم، اما بازم یک احساسی که من ایره دارم ما شما از خشونت چیز جور نشدیم. یعنی اگر سالها جنگ کردیم، اگر سالها خشن بودیم، یک دیکتاتوری شاید پیش بودیم، از اینا چیز جور نشدیم. بیا حداقل یک کار بتونیم که مثلا خنده را ایجاد بکنیم و ما ایره نمیفهم. من خودم هم اصلا دقیق نمیفهم که ما چیگونه خنده بر لبام میاد و چیگونه مردم احساس میکنه. ایره من خودم دقیق من خنده های یا لبخند های تو را در پس هر پیروزیت میبینم و انتظار دارم که همیشه همین گونه لبخند داشته باشی. از کلاب یاد کردی، کلاب از خودت هست؟ آیا تنها خودت تمرین میکنی یا ورزشکارهای دیگری را از پشت داوردی و تمرین نشان میدی و حسین ها را میخوای به جامعه تقدیم کنی؟ دقیقاً، من یک مجتمع ورزشی نبرد است، او کلاب از خودم نیست. من کلاب کرایه میتونم و امو توشک و امو سال گفه و وسایل داری که من گرفتم و خود من گرفتم و جایش فقط در امو بزرگوار جور کردن و ها ای که چقدر تعداد نفر اونجا 700 نفر تمرین از تایم های مختلف هستن. من میخوایم متو باور بکو که حسین چی که من یک قطعانه دارم، اما من میخوایم که بزرگتر از ما و عالیتر از ما باید تربیه شون و با جامعه تقدیم شون بین تمرین بکنن و تنها دیدگاه ما ای است که بین از تمام مقام مختلف اونجا تمرین میکنن و شکر الحمدلله یک دیدگاه عالی دارن. من تمرین میکنم، من بسیار احساس خوشی میکنم، شکر الحمدلله تا فعلا این کلاب میتاد سرکم شده جور شده و این چهار تایم فعلا تمرین میکنه که از طبقات مختلف شاگرد های مختلف من اونجا تمرین میکنم. خیلی خوب، اون من آخرین سوال، علاقمندان در آینده نزدیک شاهد نبرد در داخل کدام میدان خواهد بود؟ خب دقیق گفته نمیتونم که کاملا دقیق، اما پیشبینی وقتی که ما دیدم نظر به دعوتنامه هایی که ما داریم، مسابقات 2018 جاکارتا است که المپیک آسیایی است، بسیار مهم است، اما ما خوشمند هستم و از دوستا و ما طرفدار هستیم که ما باید خارج از افغانستان به سفر بکنم، یک کمپ تمرینی بگیرم، اونجا با تمرین میکنم، به خاطر اینکه افغانستان داخل افغانستان کمپ تمرینی یا ترنر یا مربی جوجیتسو ندارن متاسفانه. و ایران باید واضح بگم که وقتی مسابقات جاکارتا 2018 برگزار میشه، سخت‌ترین سبک جوجیتسو برگزار میشه در مسابقات. دین دیگه سبکش دعوتنامه نامده سبک نوازا یا بجیجی گفته میشه که سخت‌ترین سبک جوجیتسو که من امیدوار هستم که بتونم سفر بکنم اونجا و تمرینات خوبی رو ببینم و انشالله به یاری خدا و بتانم یک بار نکی چندین بارها و بارها بتانم پرچم افغانستان میانه مسابقات بین المللی بالا بکنم و با مردم خود افتخار کسب بکنم انشالله. مسئول فراهم کردن زمینه سفر در خارج از کشور کدام نهاد است؟ المپیک است یا تربیت بدنی؟ خب آل المپیک است، المپیک و تربیت بدنی هم توش یک نهادی ورزشی است، البته اینا هماهنگی با هماهنگی دیگه میتونه،
اما اینا که وقتی بخواین که اون ورزشکاران قهرمان شد باید چیز بگیرن، باید روان بکنن خارج از کشور. تنها سفر کفایت نمیکنه که ما سفر بریم و بنام گویا که حسین بخش سفر رفتند و جاکارتا پس آمدن. نه، بیایی که چه توقع ما داشته باشیم یا چه کارکرد ها رو ای سپاری که در این مدت ای رو باید داشته باشیم. یعنی ما شما باید پیش از مسابقه یا پیش از یک جای میری باید پلان داشته باشیم، برنامه داشته باشیم، با مو برنامه و پلان باید آمادگی بگیریم. ما هم ای را خوشمند هستم از اداره ورزش افغانستان که همین سمینار بر ما مساعد بساده که ما بتانیم همین 3 ماهی که من حد اقل 3 ماه مانده با همین 3 ماه ما باید بتانیم یک کاری بکنیم. دیگه که ما سالها باید آمادگی میگرفتیم، خب متاسفانه اداره ورزش کم رو ضعیفتر عمل میکنه، این واضح باید بگویم. اما خواهشمند هستیم که باید همین 3 ماهی که ما در حداقل همین را باید توجه داشته باشیم که ما باید خارج از افغانستان بریم و تمرین داشته باشیم. تشکر میکنم حسین از حضورت در گفتمان امروزی. بینندگان عزیز، بحث داشتیم با حسین بخش سفری، قهرمان جیجیتسو و قهرمان مبارزات شب نبرد. موقعی روزتان خوش. بدرود.